سلام، این ویدیو دیگه از دوره آموزش رویای سئو ملی هستم و بریم سراغ در ویدیو. خب مشابه جلسات قبلی تو این جلسه میخوایم یکی از ابزارهای خفن ایرانی رو تو حوزه سئو معرفی بکنیم. جت سئو یکی از ابزارهایی که خودم همیشه اکستنشنش رو به صورت فعال داخل گوگل کروم دارم و برای بررسی سایت‌های مختلف، پیدا کردن کیوردهای مختلف، بررسی رتبه سایت‌ها روی عبارت‌های کلیدی و باقی موارد ازش استفاده می‌کنم. برای اینکه ببینیم چجوری می‌تونیم از این ابزار استفاده کنیم، بدون معطلی بریم تو کامپیوتر. ما یه افزونه داریم به نام جت سئو. این افزونه به ما کمک می‌کنه که بتونیم کلی آنالیز خفن انجام بدیم. برای نصبش تو اینترنت باید سرچ کنیم جت سئو اکستنشن و اینتر میکنیم. توی همین سایت اول که مال گوگل هستش اگه روش بزنیم وارد نت بازار کروم میشیم که البته صفحه‌ای که شما میبینید احتمالاً به این صورته اگه رو سیستمتون نصب نباشه. اگر هم زبان دستگاهتون انگلیسی باشه یه همچین چیزی رو میتونید ببینید و روی گزینه اد تو کروم باید بزنید و از اینجا هم روی اد اکستنشن میزنید و صبر میکنید تا نصبش کامل بشه. وقتی نصبش کامل شد یه همچین گزینه‌ای رو براتون میاره که شما غالباً وقتی این صفحه رو میبینید یعنی نصبش انجام شده. اگه ریموو بزنید که کلا پاک میشه. پس این صفحه یعنی نصب افزونتون انجام شده. بریم جلوتر بهتون بگم چه امکاناتی بهتون میده. من اگه داخل گوگل مثلا سرچ بکنم آموزش گیتار، یه سری سایت وجود داره که این سایت ها احتمالاً روی کلمه آموزش گیتار خودشون رو سئو کردن. یا مثلا اگه سرچ کنیم حتی آموزش سئو، اینجا میبینید یه سری سایت خودشون رو روی این کلمه سئو کردن. یا مثلا کلمه تعمیر لپتاپ، یه سری سایت هایی رو براتون میاره که این سایت هم خودشون رو روی کلمه تعمیر لپتاپ سئو کردن. توی حالت عادی چی بهمون نشون میده؟ مثلا سرچ کنیم تعمیر لپتاپ. حالت سرچ عادی به این صورته. اما سرچی که من افزونه جت سئو رو روش نصب کردم این شکلیه. اولین چیزی که اینجا مشاهده می‌کنین سختی کلمه است. دومیش یه همچین نواریه که بالای هر کدوم از سرچ ها آورده. بذارید برگردیم روی همون صفحه آموزش سئو. اینجا هم همین رو تایپ می‌کنم. چون میخوام بهتون سایت‌هایی نشون بدم که قطعاً سئوشون از همه بهتره، چون کسی که روی کلمه آموزش سئو رتبه میگیره منطقاً خودش هم سئو کار کرده دیگه رو سایتش. خیلی خوب. اوکی. توی ویدیوهای قبلی سایت سئو ادو رو بررسی کردیم که لینکش این بالا براتون میاد و میتونید اون ویدیو رو تماشا کنید. بریم توی این ویدیو یکی از سایت دیگر رو بررسی کنیم. مثلا سایت سفینه سئو که کانال یوتیوب هم دارن و لینک کانال یوتیوبشون هم براتون این بالا میذارم. اگر دوست داشتید میتونید کانال یوتیوبشون رو هم دنبال کنید یا انتهای ویدیو که از ویدیوهاشو بهتون پیشنهاد میدم. اوکی، بریم بررسیش کنیم. من از اینجا صفحه‌شو باز کنم. خیلی خب، اینجا اولین چیزی که میبینید تفاوتش، اینجا میبینید به من یه H1 میده ولی اینجا چیزی وجود نداره. کم که بیام پایین‌تر کنار اینها هم به من نشون میده که هر کدوم از این مواردی که داخل صفحه میبینم ساختارش چیه، از چه تگی استفاده کردیم. من اینو میبندمش که دقیقاً بریم دیگه ابزارمون رو بررسی کنیم. خب وقتی شما افزونه رو نصب کردین یه همچین چیزی این بالا براتون میاد. البته احتمالاً براتون داخل بخش اکستنشنه و اگه روش بزنید باید بیاید و اینجا جت سئو رو پینش بکنید که براتون اینجا بیادش. من اینو میارمش اول که دم دستم باشه. خیلی خب، از اینجا روش میزنیم و چند تا قابلیت بهمون میده. اول از همه به اون رتبه جت سئو رو میده که بین سایتایی که خودش بررسی کرده. شما همین این رتبه زیاد برامون اهمیت نداره. این نمودار پیشرفتش برام مهمه. ولی توی قسمت نتیجه تحلیل گزارش کلی اگه ببینیم اینجا با رنگ سبز نوشته آموزش سئو از 0 تا 100 مبتدی و پیشرفته به اضافه دوره رایگان خط فاصله سفینه. البته یه چیزو ببینید اینجا وقتی من سرچ میکنم آموزش سئو این رو برای من اینجا میاره و قسمت خط فاصله سفینه‌شو نیاورده. چرا؟ چون اگه خط فاصله سفینه‌شو برای من میآورد اینجا از 60 کاراکتر بیشتر میشه و دیگه براتون 3 نقطه نشون میده، یعنی یه همچین شکلی میگیره براتون. اینجا نگاه کنید وقتی همچین شکلی بگیره دیگه هم از لحاظ کاربر پسند بودن قشنگ نیستش. مثلا شما کلمه‌ای که این پشت هستشو کاربر نمیبینه دیگه، هر چقدر جذاب بنویسیدش اینجا نمیبینه. پس حتما باید ماکسیمم 60 تا کاراکتر باشه. اینجا قسمت توضیحاتش هم اینجا البته بحث توضیحاتمون یه مقدار زیاده، نهایتا 160 تا باید باشه چون فقط اصلا اون 160 تا اول اینجا نشون میده بهمون. کجاست ایناش؟ ببینید اینجا برامون 3 نقطه میاد چون مثلا این الان چیز استاندارده، این الان دوباره زیاده، این الان چیز زیاده. ببین عملا شما زیاد بنویسی مشکلی به وجود نمیاد، ولی دیگه سعی کنید اون 160 تا کاراکتر اول توشون عبارت کلیتون رو جای بدین. الان عبارت کلی اینجا چیه؟ قطعا آموزش سئو دیگه، یا مثلا آموزش رایگان سئو. آموزش سئو اوکی که هستش کلمه کلیدی توی اون 160 تا اول، یا مثلا عبارت آموزش سئو از 0 تا 100 فکر می‌کنم این عبارت کلیدیشون باشه چون دقیقاً همین تو جفتش
تکرار شده. قبلا تکنیک‌های سئو رو گفتم، کلی ترین تکنیک سئو این بودش که شما البته میگم سئو یه فراینده ها، شما همینو فقط یاد نگیر بگی آقا اوکی علی مومن گفتش که سئو مثلا اینجوری باید انجام بده دیگه، هر چی تو تگ و دیسکریپشن و اینا هستش مثلا این کار انجام بده، چون برای یوتیوب همچین اتفاقی میفته. میگن که آقا سئو یوتیوب یعنی همون مثلا عبارت کلیدی که تو عنوان میذاری و تو دیسکریپشن هم بذار، میگم تو تگات هم انتخاب کن، تایم استمپ هم مثلا بذارش، این میشه سئو. نه، سئو یک فراینده، منتها این یه قدمی از سئو. شما مثلا این کارو انجام بدین تو سئو میتونید به گوگل دقیق‌تر بفهمونید که عبارت کلیدتون چیه، چون قبلا راجع به اصول سئو صحبت کردم، یه مثلث دقیقاً سئو بین کاربر، شما و گوگل. پس اولویت اینه که شما باید برای کاربر کار بکنید. اما وقتی که شما میخواید گوگل رو متوجه کنید که آقا صفحه من راجع به چیه، بهتره که عبارت کلیدیتون که اینجا مثلا آموزش سئو از 0 تا 100 هست، توی دقیقاً توضیحاتم باشه آموزش سئو از 0 تا 100 و توی یکی از این تگ‌های H2 تونم باشه اینها آموزش سئو از 0 تا 100، حالا با یک ترکیبی از اون آموزش سئو دوباره توی تگمون هستش. خیلی خوب، این یعنی یه چیز استاندارده. بریم سراغ ادامش. آدرس اینجا برام گفته، آدرس اوکیه، کاراکترش اوکی، یعنی مثلا خیلی این دراز نیستش، نمیدونم از حروف فارسی استفاده نکرده. ببین اصلا فارسی استفاده کردن یعنی چی؟ اینا هیچ کدومشون فارسی استفاده نکردن، یعنی کار خوبی کردن. ولی مثلا بریم پایین ببینم چیزی میتونم پیدا کنم. آره یا کن اینا مثلا این سایت تاپ لرن از عبارت فارسی توی اینجا استفاده کرده. خب اول از همه ببین اینو می‌بینی اصلا می‌خوای سلکتش کنی هم بعد سلکت میشه، این دوتا هم پشت سر هم نیستن. من اینجا کپیش میکنم، مثلا میخوام یه جا بر خودم بفرستمش، یا کن چه جوری میفته لینکش. خب این از لحاظ سئو به صورت مستقیم مهم نیستش، ولی از لحاظ ظاهر خیلی مهمه. آقا شما این فردا می‌خواید لینک رو بفرستید تو تلگرام برای یه نفر، نه یه جا به اشتراکش بذارین. چه وضع لینک خیلی طولانی میشه و بعضی سایت‌ها برای بک لینک گرفتن لیمیت دارن، مثلا 70 تا کاراکتر لیمیت دارن، یا مثلا فرض کنین 100 تا کاراکتر لیمیت دارن. نهایتا یهو میرسه به اینجا دیگه این باقیش نمیفته. آقا این اصلا نمیفته. حالا اینو شما لینک هم خریدی یا لینکو اینجا مثلا پیستش میکنه، صفحه چیه؟ صفحه 404 اصلا بوده میشه. اوکی، پس از لینک فارسی توی عنوانتون ترجیحاً نباید استفاده کنید. علتش هم غلط بودن لینک فارسی نیست، فقط ظاهر. چقدر تاثیر داره تو سئو؟ یه مقدار کوچولو. اصلا تاثیر لینک که مثلا آقا فارسی باشه یا انگلیسی خیلی کوچولوه. یه وقت میبینی فارسیه بهتره، یه وقت میبینی انگلیسیه بهتره، ولی اونقدر تفاوت نداره که شما بخواید سرش دوراهی برسید آقا من نمیدونم چیکار کنم، بذارین جلسه برگزار کنیم. نه آقا، دوست داری به هم نریزه انگلیسی استفاده کن، اگه برات مهم نیست به هم ریختن نریختنش فارسی استفاده کن. اوکی، بریم سراغ ادامش. پس فهمیدیم که این لینک ها باید یه سری کاراکتر خاص داشته باشه، مثلا لیمیت کاراکتری نداشته باشه. مثلا بهتره که شما این کاراکتر رو حدود 75 تا ماکسیمم نگه دارین، دیگه نهایتا 110 تا 20 تا، ولی تو همون 70 تا 75 تا سعی کنید جمعش کنید. الان 32 کاراکتر خیلی هم عالیه. تگ رباتسی که اینجا داریم هم ایندکس هم فالو و باقی مواردش هم از تکنیکال اینجا میتونید ببینید. زبانش هم که فار استفاده شده. من دارم میگم که این ابزار این امکانات رو در اختیارتون قرار میده. فایل robot.txt مونم اینجا میتونیم ببینیم که چیا هستن. robot.txt رو شما انتهای سایتتون اگر اضافه بکنید، همه سایت هم باید داشته باشن اینو دیگه، جزء مثلا سئو تکنیکال این قضیه. یه سری موارد رو الاو کرده، یه سری موارد رو دیس الاو کرده. اینجا خیلی بهتر بودش که نقشه سایت هم یا سایت مپ هم می آورد، اما احتمالاً این باید باشه نقشه سایت sitemap.xml معمولاً اینه استانداردش. آره دیدین دقیقاً همین که خب برای گوگل هم قابل دسترسی هستش این آدرس و خودش هم شناسایی میکنه، اما بهتره که شما داخل robot.txt تون هم این پایین سایت مپتون رو بیارین، همونجوری که داخل احتمالاً اینجا آورده. بذارید robots.txt. آره نیا کنید اینجا مثلا سایت مپ رو آوردتش. خیلی خوب، بریم سراغ ادامش. نحوه فشرده سازی رو بهتون گفتش، ربات رو که گفتم و میریم سراغ بخش هدینگا. هدینگایی که اینجا وجود داره رو آورده. ساختارش هم میتونیم ببینید دیگه. یه دونه H1 داریم که خب استاندارده، H2 و عبارت کلی هم میبینید دیگه، همون قضیه که گفتم، آموزش 0 تا 100 سئو، آموزش سئو، افزایش درآمد، منظورش با سئو، اصول اولیه سئو چیست و همینطور یکم که بیاید پایینتر باقیش هم میتونید ببینید. از H2 و همینطور تا آخر هم به همه تگ‌ها میتونید دسترسی داشته باشین. تعدادش هم بهتون گفته دیگه، یه دونه H1 59 تا H2 124 تا H3 48 تا H4
H5 اینا هم که میدونید دیگه، اول H2 باید باشه، زیر مجموعش میتونه H3 باشه، بعد 4، بعد H5 و H6. تو هر صفحه هم که مجاز به استفاده یه دونه H1 هستین. بعضی میبینم که خب مثلا 10 تا H1 استفاده میکنن، خب هنر نیستش، یه دونه باید باشه اون صفحه H1ش. وارد قسمت تصاویرش که بشیم، تصویر، انکد تصویر، حالت لودینگش که لیزی هستش یا معمولیه، و آلترناتیو تکستش. شما تمام تصاویری که داخل صفحه استفاده میکنید باید آلترناتیو تکست داشته باشه. یعنی بهتره که این قضیه وجود داشته باشه. بله خیلی تاثیر داره تو سئو. اینجا بهتون میگه که آقا کل تصاویر 96 تاست و 37 تاش بدون آلترناتیو هستن. اینجا شما میتونید ببینید و هر کدوم که بدون آلت هستن رو اینجا چک کنید. مثلا حالا من نمیدونم این دقیقاً کجا بوده که عکسش رو تشخیص داده، ولی شما وقتی سایت زیر دستتون هستش باید رو همه اینا، همه چیزایی که تو سایتتون هست تسلط داشته باشید. وقتی می‌بینید فقط یه آیکونه، ولی در نهایت شما باید براش آلترناتیو تکست قرار داده باشید و آلت تکستاتون هم باید یونیک باشه. یعنی شما آلتی که برای این استفاده کردین دوباره برای این یکی تکرارش نکنید، برای این یکی تکرارش نکنید. مثلا اگه فکر می‌کنید خیلی زیاده، مثلا اگه وسط صفحتون از این استفاده کردین، آلترناتیو تکستشون میتونید بزنید فصل دوم، یا مثلا تصویر بخش تحقیق کلمات کلیدی، مثلا عکس مرتبط با فلان. این میتونه متن خوبی باشه. عبارت کلیدی باید توش استفاده شده باشه ترجیحاً دیگه، عبارت کلیدی که مرتبط با اون تصویر. بخش لینک ها خارجی که اینجا وجود داره، یعنی از داخل سایت به خارج سایت لینک داده شده. اول کانال یوتیوب لینک داده شده که بهتون گفتم، کانال یوتیوب دارنشون میتونید دنبال کنید، کانال خیلی خفنی هم هستش، من خودم سابسکرایبش دارم و میتونید کلی تکنیک‌های سئو هم از ایشون یاد بگیرید. دمشون خیلی گرم. این کسی که داره تو یوتیوب فعالیت میکنه یعنی زمان و ارزش داره میذاره. من بهتون پیشنهاد میکنم حتما حمایتش کنید. خیلی خب بریم سراغ بخش بعدیش. لینک ها رو بهتون گفتم، لینک سازی خارجیش نگاه کن، به سرچ انجین جورنال لینک داده و میتونید باقی لینکاش هم اینجا ببینید دیگه. لینک سازی داخلی هم که میدونید خیلی مهمه. ببین راجع به این هر کدوم از اینا داخل ویدیوهایی که لینکش این بالا براتون میاد کامل توضیح دادم که چی به چی و اصلا اینا یعنی چی. ولی اینجا داخل لینک سازی داخلی میبینید فالو لینکاش و خیلی مهمه که فالو باشه. تنها نکته‌ای که وجود داره، شما به صفحاتی که دیسالو کردین توسط robot.txt تون بعد لینک نو فالو بدین. واسه اینکه داخل جلسه قبلی هم گفتم گوگل گیج میشه، میاد مثلا اینجا بررسی میکنه. فرض کنید که اینجا شما یه لینک دادین به صفحه، فرض کنید اصلا سبد خریدتون. خب این لینک اگه فالو باشه، گوگل قبلا اجازهش ندادین بره داخل سبد خرید دیگه. مثلا تو robot.txt بستین اصلا این قضیه رو. گوگل وقتی میاد داخل این صفحه میبینه این صفحه به اون صفحه که نباید بهش دسترسی داشته باشه لینک داده شده ازش، بعد میره قاعدتا داخل اون صفحه دیگه میگه که آقا اینجا که من اومدم که نباید میمدم، پس قضیه چیه؟ و اینجا این مقدار گیج میشه کلا. پس ببین یعنی اگر شما یه صفحه مثلا چی داخل robot.txt آقا به صفحه مثلا مای اکانت اینجا دیسالوش کردین، پس صفحه مای اکانت رو نباید گوگل ببینه. یا مثلا صفحه ژاکت، حالا نمیدونم صفحه ژاکت چی بوده داخل اینجا، بزنین ببینیم با هم. مثلا صفحه ژاکت افزونه فول اسکیما ریچ اسنیپته. خب شما از داخل اینجا لینک فالو نباید داده باشین به صفحه مای اکانتتون یا مثلا صفحه ژاکتتون. ببین الان این یه اشتباهه. خب این لینک الان قطعا فالوه. ببین آره این لینک فالوه، نباید فالو باشه. چجوری باید باشه؟ مثلا نکنین سایت خودمون الان ببینید، سایت سینساجا، ببین اینجا مثلا کارت یا پیگیری سفارش، اینجا من یه افزونه دارم به نام نو فالو تریو. لینک هایی که نو فالو هستن رو برای من این دورش یه قرمز رنگ میکشه که متوجه بشم چی به چیه. ببین الان اینجا چه لینک های داخلی اینجا میبینید به کارت نو فالو نو ریفره و همینطور اوردر ترکینگمون، سبد خرید و اوردر ترکینگ. پس اینجا وضعیت لینک الان چی نباید باشه گفتین؟ آفرین، اینجا باید نو فالو و نو ریفر باشه، همینطور اینجا باید نو فالو نو ریفر باشه. خیلی خب باقی لینک هاتون هم میتونید اینجا شما بررسی کنید. ببین دقیقاً شما این ابزار رو دارید استفاده میکنید برای اینکه وقتی سئو سایتتون انجام دادید ایرادهاشو متوجه بشین، یا مثلا سئو رقیباتون رو بررسی کنید ببینید اونا چه کاری کردن که شما انجام ندادین. بریم قسمت وضعیت لینک ها. میاد لینک هایی که داخل سایتتون وجود داره رو بررسی میکنه که صفحه 404ی وجود نداشته باشه و اروری دریافت نکنید. الان همه این لینک ها رو داره بررسی میکنه که اینجا وضعیت ها همشون باید 200 باشه. مثلا این لینک باید با HTTPS داده میشد. البته اوکیه ها، مشکلی براش وجود نمیاره، ولی خب ریدایرکت 301 داره، یعنی شانس آورده که ااون سایت HTTP شو به HTTPS ریدایرکت کرده بوده. پس اون SSL که داخل ویدیو قبلی هم راجبش صحبت کردیم. یکی از مواردی که وجود داره، شما تو سایتتون بهتره که به آپارات لینک ندین یا حداقل ویدیوتون رو از طریق آپارات لود نکنید.
مخصوصا اگه سایتتون وردپرسی هسته شما خیلی راحت میتونید از گوگل درایو به عنوان ویدیوهاتون استفاده بکنید. من متاسفانه ویدیوشو نمیتونم داخل یوتیوب بذارم چون قضیه غیر قانونیه، ولی اگه بعداً نیاز به فروش دوره آموزشی شد یا مثلا داخل سایتی چیزی قرار شد میتونم آموزش اونجا براتون بذارم. اما خودتون بگردید تو سایت خارجی شاید بتونید پیدا بکنید. بزنید how to use Google Drive for video playback host مثلا برای وردپرس for WordPress همچین چیزایی. این خودتون یکم جستجو کنید شاید بتونید پیدا کنید. خیلی خب حالا بریم سراغ بقیه‌اش. ریدایرکت اون که 200 اوکیه، یعنی صفحه ریدایرکت 301 نداره یا مثلا مشکل دیگه ای نداره. تحلیل عملکردش هم که اینجا میتونید ببینید حالا سرعت سایت از لحاظ پرفورمنس سایت و این موارد که میشه سئو تکنیکال. اگر ارور اینجا دریافت می‌کردین یا اگر مورد اینجا وجود داشت شما باید این ارور رو به برنامه‌نویستون و برنامه‌نویس شرکتتون صحبت کنید که برطرف کنید. اگر خودتون دارید برنامه‌نویسی هم همزمان انجام میدید تو شرکتتون که البته کار درستی انجام نمیدید، واقعا خیلی متفاوتن این دو تا حوزه، مگر اینکه خیلی زیاد وقت داشته باشید و انرژی بتونید بذارید که اون قضیهش فرق میکنه. ولی اگر شما یه تیم برنامه‌نویسی دارید تو شرکت یا مثلا سایت خودتون یه تیم برنامه‌نویسی داره، این ارورا باید با ایشون برطرفش بکنید. حالا چه سایت وردپرسی باشه چه سایت اختصاصی باشه. که اینجا الان مشکل خاصی وجود نداره. یه مقدار فقط تعداد درخواست‌ها زیاده، 134 تا درخواسته که خب این عدد بعد خیلی کمتر باشه، 70 تا 80 تا نهایتا دیگه همین حدود باید باشه. در کل اوکیه، لایت هاوسش که مشکل نداره، خیلی عالیه و باقیش هم اوکی. متا تگا UTF-8 رباتمون ایندکس فالو فلانه که قبلا صحبتشو کردیم. باقی متا تگا که اینا برمیگرده به سئو تکنیکال و حالا مواردی که برنامه‌نویس سایتتون باید اطلاع داشته باشه کامل ازش. اما متا تگ دیسکریپشن چیزیه که باید داینامیک باشه، یعنی اینو دستی نباید وارد کنید. اگر سایتتون اختصاصیه پنل کاربری داشته باشین که شما دائما بتونید تغییرش بدین. اگر وردپرس که خوب غالبا با افزونه‌ها میتونید این کارو انجامش بدین. متا تگ عنوانش هم که مشخصه اینجا، کانونیکالش و همینطور باقی متا تگاش هم که اینجا میتونید مشاهده کنید. اوکی، بریم سراغ بخش بعدی که گزارش عمل کرده. من اینجا مثلا نمایش کامل تحلیل اگه بزنم توی صفحه جدید برای من اینجا باز میشه و اینجا باید پنل کاربریتون رو لاگین کرده باشین. مثلا اگه شما داخل پنل کاربریتون تو جت سئو لاگین نباشین یه همچین چیزی براتون میاره که شما میتونید ورود رو بزنید و اینجا داخل سایت لاگین بکنید که الان اینجا برای من بررسیش کرد چون لاگین بودم. یه سری موارد اینجا وجود داره که برای شما احتمالاً قفله و هر کدومشون که بزنید بعد از ابزار خود جت سئو استفاده بکنید که جلوتر الان بهتون کامل توضیحش میدم. اینجا باید روی استفاده از ابزارش بزنید که بهتون اجازه دسترسی به این موارد رو بده. بریم اول همینجا رو بررسی کنیم. مثلا تو این قسمت بالا امتیازاشو میبینید، رتبه جت سئو که گفتم اینش برامون مهمه، مقدار پیشرفت برامون مهمه، تعداد کلمات مهمه، امتیاز تحلیل مهمه که برمیگرده به سئو تکنیکال اگر روش بزنید، تعداد کلمات هم برمیگرده به مواردی که داخل گوگل از این سایت موجوده. یکم که بیاد پایینتر اینجا مشاهده 801 کلمه کلیدی هستش که برای اینکه بتونیم به این بخش دسترسی داشته باشیم باید لاگین کنیم داخل پنلمون. اینجا عنصر LCP مون رو می‌بینید، TBT، CLS که اینا رو داخل ویدیو جداگانه تحلیل سئو تکنیکال سایت کامل بررسیش کردیم و میتونید ویدیوشو از این بالا تماشا کنید. فهرست رقاباش اینجا میتونید ببینید، فرین آکادمی، سئو کار، سئو ادو، سئو ایران، ویکیدمی و سئو سفینه که خودش هستش. موارد خطا رو بهتون میگه، مثلا یک از صفحه فاقد توضیحات آلت، مواردی که بدون خطا وجود داره 9 تاست که این خیلی خوبه که فقط یه دونه خطا وجود داره داخل سایت. از لحاظ فنی یه لینکی که داخل تب جدید باز میشه فالوه و شما باید بررسی کنید آقا این لینکی که فالو هستش به سایت دیگه ایه یا به سایت خودتونه، ارزش فالو بودن داره یا باید نو فالوش بکنید که راجع به لینک های فالو یا نو فالو داخل ویدیوهای قبلی کامل صحبت کردیم. تعداد فایل جاوا اسکریپت زیاده، البته این به خاطر وردپرس، یعنی دست خیلی وقت طراح سایت وردپرسی هم نیست این قضیه، میشه سایت وردپرسی رو بهینه کرد و داخل ویدیو بالا کامل آموزش رو دادم اما اونم تا یه حدی جواب میده و از یه جای دیگه نمیشه بهینش کرد. حالا باقی مواردش هم که توی سئو تکنیکال باید بررسی بکنین. موارد بدون خطاش هم میتونید ببینید، هشدارش هم میتونید ببینید و بیاین پایینتر کلید واژه پرتکرار. خب منطقه که سایت اصلا راجع به سئو، اسم سایت سفینه است، راجع به دوره رایگان صحبت کرده، آموزش و ببینید چقدر این تقسیم بندی قشنگ انجام شده. آموزش دوره رایگان آموزش سئو سایت سفینه خیلی قشنگ تقسیم بندی انجام شده. 5 تا کلمه کلیدی که مهمترینا بودن اینجا دقیقاً استفاده شدن. ایست واژه‌ها که مشخصه از، به، در، با، اما، اگر، فلان و تراکمش هم دقیقاً خیلی خوب حس شده. عناصر کل صفحه 82 تا
عنصر داخل صفحه وجود داره، 28 تاش تصویر، یه استایل و 53 تا جاوا اسکریپت که به خاطر وردپرس و این باید اصلاح بشه البته. تصاویر با آلت تکراری، تصاویر فاقد ویژگی آلت، مواردی که باید تحلیل بشه و میتونید اینجا کامل باقی مورداش هم بررسی کنید. این سری مشکلات نگارشی داره که اینجا شما باید این موارد رو داخل سایتتون بررسیش کنید. اینجا میتونید جملات طولانی، جملات مناسب و اینا رو تعدادش رو ببینید و سعی کنید داخل سایتتون اینها رو اصلاحش کنید که مخاطب پسندتر باشه این قضیه. اما یکی از مهمترین مواردی که خیلی برای ما مهمه بحث بررسی کامل رقبا و مشاهده باقی کلمات کلیدیه. من برم داخل این ابزاری که دارم و به صورت کامل خریداری شده و این بخش رو با هم بررسی کنیم. خیلی خوب، مشاهده کلمات. من اینو میزنم توی صفحه جدید برام باز بشه و چون لاگین هستم برام اینجا میتونه کلماتو استخراج کنه. دیدین اولین کلمه آموزش 0 تا 100 سئو. دقیقاً. پس این کلمه با آموزش سئو از 0 تا 100 باید رتبه داشته باشه. دیدین؟ دقیقاً همین. آورد کلیدی اصلی این صفحه. خیلی خوب، بریم سراغ بعدی. آموزش سئو محتوا. فیلم آموزش سئو. احتمالاً اینم باید رتبه داشته باشه که آوردتش اینجا. بله، اینم اینجا رتبه داره. 0 تا 100 سئو. اینم رتبه داره. میبینید چه خفن؟ دقیقاً کلمات کلیدی اینجا برامون استخراج میکنه. تعداد جستجو ماهانش که البته به نظرم از این عدد خیلی بیشتره و اینجا عدد دقیقی به همون نداره. این عدد خیلی باید بیشتر باشه، این 40 تا نیستش. مثلا همینجا توی کلمه لینک هم حتی رتبه داره. این صفحه من لینک رو سرچ کردم، خیلی سخته این کلمه، ولی رتبه 9 صفحه اول گوگل برای این سایت خیلی خفنه، خیلی خوبه، خیلی عالیه که رتبه داره. احتمالاً روی باقی این کلمات هم رتبه داره. خیلی خوب، اینجا ما تونستیم از بخش فهرست کلمات کلیدی و حالت بخش گروه بندی شده اینها رو مشاهدهش کنیم با کلمات مشابهش. اوکی، بریم سراغ بخش بعدی، یعنی بررسی کامل رقبا. من اگه روش کلیک بکنم میتونیم صفحه اصلیش، خود دامنه و باقی مواردش رو، حتی رتبه‌بندی کلیش رو تحلیل بکنیم. من اینجا میتونم رقبا رو کامل بررسی بکنم، اما قبلش باید به پنل کاربریم اون دامنه رو اضافه کرده باشم. همینطور این ابزارهای بغل هم دقیقاً به همین صورت. شما میتونید دامنه‌های رقیب هم به پنل کاربریتون اضافه بکنید، اما زیاد منطقی نیست سایت خودتون اضافه بکنید که تمرکزتون بذارید روی اونها. من میرم سایت خودم الان داخل پنل جتسو اضافه میکنم، اما قبلش کلا بریم یه بررسی راجع به تعرفه‌های جتسو داشته باشیم. ببین شما وقتی وارد سایت جتسو میشید، اول امکاناتشو بهتون معرفی کنم. اولین امکاناتی که داشتن افزونه خیلی خفنش بود که من واقعا ازش استفاده میکنم، خیلی خوبه. حالا باقی امکانات افزونش تمام نشده هنوز، با هم بررسیش میکنیم، ولی فعلا اومدیم توی خود ابزار. توی سایتش که وارد بشیم، بخش امکانات جتسو بحث تحقیق کلمات کلیدیه که هنوز با هم دیگه این کار انجام ندیم. جلوتر میریم توی سایتمون کیورد ریسرچ هم انجام میدیم. ساختار محتوا رو بهمون میده، میگه که راجع به این مقاله اگر مثلا اینقدر محتوا بنویسید خوبه. مشکلات سئویشو بهمون میگه، رتبه کلمات رو میتونیم رهگیری کنیم باهاش، خطای سایت رو بهمون میده و همینطور آنالیز سئو سایت شما. خب بریم بحث تعرفه‌هاشو هم دیگه بررسی کنیم. شما میتونید 1 ماه، 6 ماه و 1 ساله بخرین. من خودم برای شرکتی که کار میکنم به صورت ماه به ماه تمدیدش میکنم، اما اگر شما 1 سال تهیه بکنید فکر کنم 16% هم میتونید داشته باشید که ماهانه مثلا 416 تومان در میاد، در حالت عادی 500 تومان. اوکی، اینجا امکاناتو براتون نوشته دیگه. فکر میکنم اگر شما سایت خودتون هستش و یه سایت دارین، میتونید این پلن تهیه کنید که ماهانه براتون به صرفه تر باشه و اگر سئو کار هستین یا پروژه زیادی در زیر دستتون هستش، میتونید تعداد 15 تایشو بررسی کنید. طبق صحبتی که من با تیم جتسو داشتم، تونستم یک کد تخفیف براتون بگیرم که اینجا براتون نشونش میدم و اگه خواستین از این ابزار استفاده کنید، این ابزار تهیه کنید و از این دوره آموزشی با این ابزار آشنا شدید، میتونید با استفاده از این کد تخفیف قیمت پایینتری رو پرداخت کنید، از امکاناتش استفاده کنید. برای معرفی باقی بخشش هم دوباره بریم تو کامپیوتر. الان من این اشتراک رو فعال دارم و بریم با استفاده ازش سایتمون رو بررسی کنیم. برای اینکه شما یه سایت به پنل کاربریتون اضافه کنید، اول از همه داخل پنل کاربریتون باید گزینه افزودن سایت جدید رو بزنید و اینجا سایتتون رو وارد کنید. من سایت سینسا ژاو رو وارد میکنم که داخل ویدیو قبلی هم راجبش توضیح دادم. سهمیه تحلیل ماهانه که اینجا گفته، اینجا من 1800 تا اوکی فکر می‌کنم. کشور ایران، شهر تهران، شهر رو نمیشه کل ایران انتخاب کنید. اوکی، کشور رو که اینجا میتونید ببینید دیگه، مکان پیش‌فرض برای انتخاب. و از اینجا مرحله بعد رو میزنم. میگه کلمه کلیدی انتخاب بکنید. ببین اینجا چند تا خودش بهمون پیشنهاد داده.
اما موردی که وجود داره گفتم شما باید خودتون کلمه یا عبارت کلیدی اول رو انتخاب کنید. شما 3-4 تا عبارت کلیدی برای هر صفحه باید انتخاب کنید و نه ابزارهای سئو میتونن به شما کمک بکنن، کمک خوبی بکنن، نه هوش مصنوعی یا هیچی. خودتون و کارفرماتون، ترجیحاً کارفرماتون میریم باهاش صحبت بکنیم. میگه آقا شما رو چی رتبه بگیری خوشحالی؟ سایت تو اصلا برای چی زدی؟ سایت سینساژاو برای این زده شده که اگر کسی سرچ کرد عسل گرما ندیده، سایت ما بهش پیشنهاد داده بشه. اگر کسی زدش درمان سرطان با عسل، سایت سینساژاو بهش نشون داده بشه که الان ما رتبه 5 اینجا داریم که کم کم خوب داریم میریم بالا. پس عبارت‌های کلیدی من داخل سایت سینساژاو ایناست. بذار اضافهش کنم. عسل گرما ندیده به علاوه رو میزنم. درمان سرطان با عسل به علاوه رو میزنم. عسل و سرطان به علاوه رو میزنم. چون کلید واژه ما خاصه، یه مشکلی که وجود داشت این بود که گوگل عسل گرما ندیده رو وقتی شما فاصله نمیذاشتین به عنوان یک کلمه درست حسابی حساب نمی‌کرد. اینجا دیجومین میزد، مثلا میگفت آیا منظورتون این بود یا فلان بود یا فلان بود. ولی ما انقدر روی این کلمه کار کردیم که الان گوگل این رو به عنوان یک کلمه شناخته شده در نظر گرفته. ببین مثلا شما وقتی میخواید سئو بکنید، نکن الان مثلا فرض کنید کلمه رو میخواین سئو بکنید، آقا اصلا درست یا غلط یا هر چیزی که هستش میخواین این کلمه رو سئو بکنید. گوگل فکر میکنه که این کلمه اشتباه تایپیه، مثلا نکن یا همچین چیزی رو، در صورتی که مثلا اسم سایت شما اینه. شما باید روی اون کلمه انقدر کار بکنید و کاربراتون بیان روی اون کلمه که شما کار کردید سلکت بکنن، انجام بدنش، بازش بکنن که گوگل بفهمه اون یک کلمه هستش. به خاطر همین یکی از چالش‌های ما این بود عسل گرما ندیده به گوگل ثابت بشه که یک کلمه مستقله. اوکی، من این 4 تا رو الان اضافه کردم و آره دیگه این 4 تا اضافه شد. دستگاه رو، موبایل رو این انتخاب کنین. هر کدوم از این کلمات برای موبایل یه دونه حساب میشه، برای دسکتاپ هم یه دونه حساب میشه. پس من اینجا وقتی 4 تا دارم، اینم فقط این تعداد کلمات باقی مونده کمتر میشه. من فقط برای دسکتاپ انتخابش میکنم فعلا، اما اگر شما بودجه کلماتتون بیشتر بود میتونید برای موبایل این قضیه رو انتخابش کنید. مرحله بعدو میزنیم. ما میخوایم الان اینجا رقیب اضافه کنیم. مثلا سایت روستایی، سایت آهوتا، ایران عسل، دکتر هانی، اینا مثلا رقیبا هستن. از اینجا من اینو کپیش میکنم، اینو من کپی میکنم، اینجا به عنوان رقیب اضافهش میکنم. خب سایت بعدی به عنوان رقیب، سایت بعدی به عنوان رقیب، سایت بعدی به عنوان رقیب. خیلی خب اینا الان اضافه شد. همین 5 تا برای من فعلا کفایت میکنه. من اینجا مرحله بعدو میزنم و اینجا برای من مرحلهشو انجام میده. میاره رتبه‌مو توی اون عبارت کلیدی، کلمات کلیدی که آوردم اینجا میسنجه. پس مراحل تحقیق کلمات کلیدی رو با این ابزار متوجه شدیم. اول از همه شما حداقل 3-4 تا عبارت یا کلمه کلیدی باید از کارفرماتون بخواید. آقا تو ایدت چیه راجع به این سایت؟ دوست داری رو چه سایت، رو چه کلماتی رتبه بگیری؟ کلمات تارگت چیا هستن؟ وقتی که کلیت به دست اومد، شما میتونید دیگه روی تحقیق کلمات کلیدی به عنوان قدم بعدی کار بکنید. توی سایت جتسئو رو هر کدوم از صفحات که هستین یه بخش راهنمای صفحات داره که کامل آموزشش رو داده و میتونید داخل اون صفحه هر چیزی که نیاز دارید راجع به تحلیل‌ها رو پیدا کنید. آموزش ویدیوییش هم برای این صفحه هستش که میتونید اینا رو مشاهدهش بکنید و کامل آموزش رو بیان کرده. دیگه نمیخوام وقتتون رو به آموزش خود ابزارش بگیرم و میخوام بریم سراغ موارد مهمتر. توی سایت جتسئو اولین موردی که وجود داره داشبورد تجزیه و تحلیل. شما میتونید صفحاتتون تحلیل بکنید. بذارید اول کیورد ریسرچ رو انجام بدیم با هم دیگه و بعدا میایم تحلیل صفحه رو میزنیم. ولی تو این صفحه این امکاناتش وجود داره که با هم تحلیلش میکنیم. میریم قسمت تحقیق کلمات کلیدی. واژه گستر. میگه تو این ماه میتونید 180 مرتبه از این قابلیت استفاده کنید. من همین درمان سرطان با عسل رو جستجوش میکنم، بررسی صفحات فرود رو میزنم و از اینجا جستجو رو انجام میدم. این کلماتی که الان داد زیاد به درد ما نمیخوره، شاید چون خیلی تخصصی بودش. من اینجا مثلا عسل و سرطان رو جستجو میکنم. اوکی، الان مواردی که اینجا آورد مناسبه برای شما که بتونید راجعشون محتوا بسازید. مثلا عبارت چقدر عسل رو میشناسی، معرفی کامل خواص عسل، مثلا چه کسانی نباید عسل بخورن، چه زمانی عسل بخوریم. شما میتونید مثلا چند تا مقاله راجع به اینا ایده بگیریم برای طرح کردن، چون اینا مواردی که کاربرا سرچشون میکردن. میزان سرچ خود عسل و سرطان از گوگل ترندز اینجا براتون میاره. بریم یه چیز دیگه سرچ کنیم. مثلا کلمه عسل گرما ندیده، عسل حرارت ندیدی، همین الان برامون آورد خواص عسل گرما ندیده. آقا من باید راجع به این یه دونه صفحه بسازم که ساختم. توی سایت ما که برید
قسمت ورود به مجله فکر می‌کنم اوایل بودش. خواص درمانی اثر گرما ندیده. اینجا خواصش هست. اوکی، بریم سراغ بخش بعدی. این آخه اثر حرارت ندیدن همینطور دیگه. وقتی سرچش بکنی دقیقاً ما اینجا رتبه داریم. یعنی قبلا تحلیل رو انجام دادیم، راجع به این موارد محتوا ساختیم. یا مثلا اثر گرما دیده، آقا وقتی دوست داری کسی سرچ کنه اثر گرما ندیده چیست، شاید یکی دیگه هم بیاد بعدش سرچ کنه اثر گرما دیده چیست که این دو تا بدونن چه فرقی با هم دیگه دارن. خیلی خوب، به این بخش بعدیمون که ساختار محتوا هستش. میگه در کدام کلمه میخواید در گوگل رتبه بگیرید؟ میخوام با کلمه درمان سرطان با عسل رتبه بگیرم. اینجا بعد از اینکه بررسی کرد یا آقا شما یه دونه صفحه بساز بین 1000 تا 1500 کلمه، حتما توی محتوات از تصویر استفاده کن، خیلی هم راحته، زیاد سخت نگیر، میتونی به این برسی. از بخش وبلاگ و مقاله استفاده کن، سعی کن از عبارت درمان سرطان استفاده کنی، سعی کن از ژل رویال استفاده کنی، سعی کن از شیمی درمانی، عسل طبیعی، زنبور عسل، سعی کن از این موارد داخل مقالت استفاده کنی. عناصر محتوات هم میتونی عنوان مقالت رو از اینا ایده بگیری. نمیگه اینا رو کپی کن، آقا این دقیقاً عبارت دقیقاً عین عبارت، میبینی یه سایت دیگه است، پس نمیگه از این کپی کن، میگه سعی کن از اینا استفاده کنی، یعنی از اینا ایده بگیری. میگه از این پیشنهادات میتونی به عنوان تگای هدینگت استفاده کنی. مثلا تگ هدینگ چیه؟ شما وقتی همین چیزی ایناش به این میگن تگ هدینگ دیگه، تگ H2، تگ هدینگ H2، تگ هدینگ H3. میگه سعی کن از اینا استفاده بکنی. برای آلت تصاویر میتونی از اینا استفاده کنی. این 4 تا متا توضیحات هم، متا تگ توضیحات هم برات آورده که بتونی ازشون ایده بگیری. متا تگ توضیحات اینا بودن دیگه. روند جستجو کاربر برات آورده که خب البته چون درمان سرطان با عسل کیورد پر سرچ نیستش، اینجا بهتون دیتاشو نمیده، یعنی دیتایی وجود نداره براش، اما نتایج گوگل براتون میاره. این دقیقاً چیزی که تو افسونه داشتیم دیگه. ببین درمان سرطان با عسل، اینجا دقیقاً همینا رو دارید شما که مثلا رتبه 1 چیه، رتبه جتسوش، تعداد کلماتش، نمیدونم اینجا همینا رو دقیقاً براتون میاره. رتبه 1 اینه، ولی اینجا چیزی که وجود داره میتونید تحقیق کلمات کلیدی براش انجام بدید دیگه. مثلا بذارتون بگم، مثلا اینو من تحقیق کلمات کلیدی اگه براش انجام بدم برای به عنوان بررسی رقیب، این عبارت کلیدی رو برام میاره. منم مثلا باید روی بعضی از اینا بتونم کار بکنم، یعنی دونه دونه شما دونه دونه اینا رو باید بررسی بکنید، برای خودتون داخل فرم بنویسید که برای تولید محتوا استراتژی بچینید. داخل ویدیوهای قبلی راجع به استراتژی تولید محتوا برای سئو کامل صحبت کردیم و میتونید اون رو تماشا کنید. مثلا نگاه کنید سایت ما چقدر رتبهش افزایشی بوده، تازه هنوز سئوش کامل نشده و ما فقط با تارگت عسل و سرطان رتبه گرفتیم و این هم از متا تگ عنوان طولانی استفاده نکردیم. دیگه این بخش الان نتایج گوگل شما تا فکر کنم حدود 100 باید ببینید. آره تا 99 اینجا براتون آورده. این بخشو دیگه کاری نداریم. بریم سراغ بخش شکاف کلمات کلیدی، جایی که بهتون میگه آقا شما از چی استفاده نکردین، خلأ چیاست. مثلا اینجا من رقیبا رو انتخاب میکنم و مقایسه رو میزنم، کلمات کلیدی رو استخراج میکنه و میگه آقا کلا چه کلمات کلیدی همشون استفاده کردن که تعدادش قطعا خیلی زیاده. کن 4 تا صفحه 400 تا 1600 تا کلمات، خب قطعا همه‌شو که نمیخواین شما بررسی کنید. میگه که کلمات مشترک که همشون روش استفاده کردن چیه؟ همه سایت‌ها برگ آزمایش عسل دارن، راجع به شکرک عسل صحبت کردن، راجع به شکرک زدن عسل هم صحبت کردن. بیایم چک کنیم ببین ما رتبه داریم روی این قضیه یا نه. روی کلمه شکرک زدن عسل سینسا ژاو رتبه داره ولی رتبهش خیلی پایینه، این باید رتبهش بیاد بالاتر که خب البته تازه روش داریم کار می‌کنیم، این کم کم میاد بالا و سختی هر کدوم از کلمات هم اینجا بهتون میگه. بریم کلمات از دست رفته. توی کلمات از دست رفته شما کلماتی رو پیدا میکنید که همگی روش کار نکردن و یه خلایی وجود داره. رتبه هر کدوم از سایت ها هم اینجا میتونید ببینید دیگه. مثلا خرید کندو دکتر هانی رتبه 1، ببینید واقعا همینه قضیهش. آره خرید کندو دکتر هانی 1. اگه سایت ما راجع به خرید کندو بود میتونستیم مثلا بیایم اینجا و با دکتر هانی رقابت بکنیم چون باقیشون خیلی پرتن رتبه‌هاشون. یا مثلا قیمت عسل آویشن، یا مثلا انواع عسل، یا مثلا انواع عسل فلان. روش خانگی برای تشخیص عسل طبیعی، مثلا کلمه‌ای که میشه روش سرمایه‌گذاری کرد برای فعالیت. کلمات قدرتمند، کلمات ضعیف و کلمات منحصر به فرد. دستگاه گرمادرمانی پرتغال چقدر عجیب، من تا ندیده بودمش. خیلی اوکی. خب بحث رتبه کلمات کلیدی هم که وقتی شما کلمات کلیدیتون رو اضافه کردین رتبهشو اینجا داخل گوگل بررسی میکنه. میتونید براش یادداشت بذارید، تو ساختار محتواش برای خودتون تحلیلی ببینید. میگه اگه بخواید یه همچین
محتوایی بسازید هم چند دقیقه جور صحبت کردم. صفحتون باید چه ساختاری داشته باشه. اوکی، بخش بعدی دسته‌بندی کلمات کلیدی. اگه شما کلمات کلیدی زیاد داشته باشین میتونید برای خودتون دسته‌بندی انتخاب کنید. مثلا نام دسته‌بندی اولویت بالا. از اینجا برای خودتون مثلا انتخاب کنید آقا مثلا این و این اولویت بالایی دارن و برام آورد، مثلا اولویت متوسط، اولویت پایین، یا هر دسته‌بندی که خودتون میخوان. مثلا یکی فرض کنید سایت فروش محصولات بهداشتی داره، مثلا محصولات آرایشی بهداشتی داره، یه سری موارد توی دسته‌بندی آرایشی قرار میده، یه سری موارد دسته‌بندی بهداشتی، یا مثلا کرم پودرا، نمیدونم رژ لب، فلان فلان فلان، همه اینا کنار هم دیگه. ترتیب کلمات کلیدی هم که خب اینا رو هر کدومشون میتونید ببینید، میتونید مثلا ترتیبشو اینجا جابجا بکنید که الان من این کارو نمی‌کنم انجام بدم. مهمترین بخشی که الان باهاش سر کار داریم بخش بکلینک رقبا. الان من اینجا دامنمو دارم دیگه، بذار بگم سایت ایران اصل اینجا کپیش میکنم، ببینم ایران اصل داره. کلمه هم خیلی تخصصیه، بخاطر همین دیتا زیادی توش وجود نداره. آره مثلا برای ایران اصل اومد پیدا کرد 19 تا بکلینک پیدا کرد براش. بکلینک ها رو اینجا میتونیم ببینیم، مثلا از سایت اینجا بکلینک گرفته، از اینجا بکلینک گرفته، از اینجا. مثلا شما همینا رو میتونید ببینید، بعداً برید روی این ایده فکر بکنید که شما هم میتونید از اینجا بکلینک بگیرید، براتون میصرفه، خوبه، بده، چه جوریه. الان مثلا اینجا به سایت ایران اصل لینک داده، قطعاً بذار لود بشه. یا مثلا فرض کنید این سایت، مثلا سایت قالب پاورپوینت درمان سرطان، چقدر قشنگ بکلینک داده شده اینجا بهش. بذار ببینم کجا لینک داده شده، لینکش چه نوعی اصلا، من کجا لینک داده شده. این از اینجا میشه فهمید تو جت سئو لینک های خارجی آره به ایران اصل لینک داده شده توی اسلایدهای حرفه‌ای. ببینم کجاست های حرفه‌ای، چی حرفه‌ای، کجا لینک داده شده چون نمیارمش. این که اصلا اسپمه، ولی خب چرا باید یه همچین صفحه آره نیا کن، چرا خب کلمه اسلاید حرفه‌ای باید به صفحه درمان سرطان اصل لینک بده؟ خب آقا ایران اصل چیکار کردی؟ حداقل این وسط درمان سرطان با اصل میگرفتی، ولی خب اوکی چون تو صفحه درمان سرطانه آوردش. خیلی خوب باش، ولی خلاصه فهمیدیم دیگه، چیز جالبیه. شما اینجا میتونید رقباتون کامل بررسی کنید. انکر تکست رو اینجا میتونید ببینید دیگه. انکر تکست رو اینجا میتونید ببینید دیگه با چه چیزایی بهش لینک داده شده. مثلا با درمان دیابت، خونی داسی شکل، که خب ببین وقتی شما داری برای بکلینک هزینه میکنی، خونی داسی شکل قطعا هدف تو نیست، این بکلینک هدر رفته آقا. مثلا همون قالب اسلاید حرفه‌ای چرا باید چیز باشه؟ چرا همچین چیزی باید یه تارگت برای تو باشه؟ 99% این تارگت اصلا ایران اصل نبوده. بذار ببینم ایران اصل داره. ایران اصل آره دیدی، چون میبینی چون با اسلایدهای حرفه‌ای قبلا لینک داده شده بود به ایران اصل، من وقتی ایران اصل آوردم کنارش اینجا برای من آوردشون نتایج. میبینید به صفحه دقیقاً درمان سرطان همون جایی که قبلا بهش لینک داده شده بود برای من تو نتایج آوردش. ولی قضیه اینجاست که اصلا این هدر رفته است. ببین اگر اینجا درمان سرطان بودش چقدر لینک حرفه‌ای تری بود، یا مثلا درمان سرطان با اصل اگر بود چقدر حرفه‌ای تر بود، در صورتی که اینجا پارس اسلایدم به سایت خودش هم لینک داده. من نمیدونم صاحب این دو تا سایت یکیه یا بکلینک خریده یا هر چیزی. اگرم بکلینک خریده باشه از جای استاندارد و درست حسابی اصولی این کار انجام نداده. حالا مثلا این بکلینک اوکیه، ببین قطعا با این رتبه داره ایران اصل. وقتی سرچش میکنم دیدی درمان بیماری کرچه با برموب ازش رتبه داره، درمان دیابت نوع 2 قطعا رتبه داره. حالا صفحه اول نباشه چون کلمه سختیه، بالاخره هستش. نهاش دیدی درمان دیابت نوع 2. اینکه بکلینک بگیری با انکر تکست مناسب خیلی خوب و خیلی مهمه. دامنه‌های ارجاع دهنده، اینجا میتونید دامنهایی که بهش ارجاع دادن ببینید. دامنه خروجی ایران اصل به کجا لینک داده. بریم سراغ دیدبان رقبا. اینجا میتونید کلمات کلیدیاشون رو پیدا کنید، کلمات مشترکش رو شما ببینید، کلمات کلیدی رقبا رو از اینجا پیدا کنین که اوایل ویدیو بهتون گفتم. صفحات برتر رقبا رو میتونید اینجا پیدا کنید، مثلا همین ایران اصل میتونید بررسیش کنید و اینجا صفحات برترش رو ببینید. مثلا ایناهاش رتبه متوسط، همین خواص اصل فلان، پاکسازی ریاها با اصل، اینا مواردی که ایران اصل روشون رتبه داره. مدیریت رقبا، میتونید رقبا اضافه کنید، حذف کنید و این موارد. بخش خطاهای فنی، مثلا ببینید چند تا ریدایرکت 301 دارید، چه صفحاتی کانونیکالشون متفاوته، باید اصلاحش بکنید، یا اگر اوکی که بذارید بمونه. البته من ببینید مثلا اینجا ما یه دونه داریم که این باید توسط تیم برنامه‌نویسمون بررسی بشه این مورد. اینجا هم دقیقاً بهمون میگه که چه کانونیکالی اینجا متفاوت بوده. کد HTMLش هم بهمون نشون میده اینجا.
سایت و لینکش هم میتونیم ببینیم و عمق خزش هم بهمون میگه. دیگه باقیش اینجا مشکلی وجود نداشته. خطای متوالی مثلا 4 تا چک کوتاه داریم اینجا که خب مال مجله‌مونه، درباره ما، تماس با ما و همچین چیزی که اچکاشون میبینید ایناست. مجله که یکم عسله که حالا شما با توجه به اولویتتون باید بررسی کنید اینا رو. خیلی خوب، دیگه الان به این موارد کاری نداریم. بحث لینک هامون که اومدیم لینک های داخلی و انکر تکست ها رو داخل خود افزون بررسی کردیم. تحلیل سفر هم اینجا الان می‌خوایم دقیقاً با هم دیگه ببینیم. بحثمون سایت اصلیمون و تحلیل سفر رو میزنم، سعی می‌کنم تحلیلش رو انجام بده. شما هر کدوم از صفحاتتون رو میتونید به این صورت بررسی کنید. اینجا الان بهمون میگه که چیکار باید انجام بدید. لینک های خروجی که وجود داره بعد فلان کار انجام بدید. میگه خیلی بزرگه پاراگرافاتون برای کاربر اذیت کننده است. تگاشو میگه باید مشخص کنید و باقی موارد. کار متوسط هم میگه بهمون، تجزیه و تحلیل اون صفحه رو بهمون میگه، اجتماع استعداد چیه، تصاویر به چه صورتی که میبینید همش آلت داره. فرست لینک های صفحه میگه که تو این صفحه 106 تا لینک داخلی و خارجی وجود داره که باقی موارد هم میگه و اینجا هم اگر هی اصلاح کنید، هی دوباره تجزیه تحلیلش بکنید، بهتون روند پیشرفتتون هم میگه. اوکی، میتونید کلمات آرشیو شده رو ببینید، میتونید سایت و تنظیماتش رو انجام بدین، میتونید از اینجا سایت رو حذف بکنید، صفحات با اولویت تحلیل، بودجه تحلیلی، مواردتون رو اینجا میتونید مشاهده کنید. بحث راهنماش هم که از اینجا مشخصه، بخش مرکز آموزشش جایی که شما میتونید ببینید هر کدوم از اینا چیه. اصلا خیلی جای خوبیه برای اینکه شما سئو رو یاد بگیرید. مثلا نکاتی که داخلش گفته خیلی میتونه براتون مفید باشه. بریم سراغ ادامه افزونه. اوکی، من اینجا داشتم تا کجا بررسیش کردم؟ تا گزارش عملکرد بررسی کردم که زدم نمایش کامل. بحث رتبه کلمات کلیدی. شما اینجا میخواید ببینید آقا توی کلمه فرض کن آموزش سئو یعنی رتبهش چنده. از اینجا سرچ رو میزنید، یه بررسی میکنه سایت رو، یه بررسی میکنه نتایج گوگل رو و میاد میگه که رتبه مثلا این سایت توی کلمه آموزش سئو 5. من این سایت رو میتونم توی اینجا بررسی کنم. مثلا بیام رتبه کلمات کلیدی خرید عسل گرما ندیده مثلا بررسیش اینجا بزنم، اینجا برای من کلمات کلیدی برترش هم میاره. مثلا رتبهش اینجا 7 که کم کم باید این ارتقا پیدا کنه. اگه مثلا من خرید عسل رو سرچ بکنم احتمالاً رتبه خیلی زیادی باید داشته باشیم، چون اصلا تارگتمون خرید عسل نیسته، چون ما عسل خاصی مثلا داریم که فقط یه مقدار. ببینید دقیقاً تو 100 تا نتیجه اول اینجا وجود نداره. اوکی، بخش بعدیمون تغییرات گوگله که خب اینجا الان کارش نداریم. لینک های مفیده که شما میتونید به صفحه جتسو، رتبه جتسو و باقی مواردش دقیقاً مواردی که داخل پنل پولیش بهتون گفتم دسترسی داشته باشین. و بخش مهمی که باش کار داریم تنظیماته. شما سعی کنید تنظیماتشو مثل من انجام بدین، چون افزونهای دیگه که بهتون معرفی کردم قابلیت قشنگتری ارائه میدن. مثلا عناصر LCP من دوست ندارم که با آبی مشخص بشه، میدونی یکم ظاهرم آزش میکنه، الان فعلا نیازش ندارم حداقل. ولی هدینگ‌ها تو صفحه دوست دارم مشخص بشه، یعنی مشخص بشه که H2 چی هستن. ببین دقیقاً اینا هستش، همین موردی که بهتون گفتم. وقتی روشنش بکنید اینجا کامل مشخص میشه. میتونید البته اینا رو هم فعال بکنید که تحلیل دقیق‌تر رو سئو صفحات داشته باشین، ولی خب من نمیخوام لینکام به این صورت باشه. اوکی، تولبار سرپ هم خیلی مهمه که من خیلی به دردم حداقل میخوره. تولبار سرپ دقیقاً همینه. اینا رو نگاه کنم، اگه خاموشش کنم چه جوری میشه؟ تنظیمات اینو خاموش میکنم و مجرد که سرچ کنم میبینید دیگه اونا رو ندارم. نه اینجا میزان سرچ رو دارم، نه اینجا اینو دارم که من میخوام میزان سرچش رو داشته باشم. دقیقاً یکی از مواردی که خیلی برام مهمه این سختی کلمه است. این تو قیمت گذاری برای سئو خیلی میتونه کمکتون بکنه. البته که موارد دیگه هم هستش که داخل ویدیوهای جداگانه راجبش صحبت کردیم. ولی خب این و این دو تا موردی که تو جتسو من خیلی ازش استفاده میکنم که به صورت رایگان در دسترستون هستش. اگر هم خواستین و نیازتون بود میتونید بخش پولیش هم خریداری بکنید. خب همیشه من گفتم یه دونه ابزار احتمالاً برای سئو حرفه‌ای شما کامل نیست، چه ابزار ایرانی چه ابزار خارجی. من خودم از ترکیبی از ابزار مختلف استفاده میکنم که پیشنهاد میکنم بهتون دوره آموزشی کامل رو از ابتدا تا انتها ببینید، یا مخصوصا اون ویدیوهایی که راجع به معرفی ابزار مختلف رو کامل ببینید و از ترکیب اینا بتونید بهترین بهره برداری برای سایتتون داشته باشین. اگه این ویدیو براتون مفید بود حتما لایکش کنید، از این دکمه پایین برام کامنت بذارید و سابسکرایب کنید. و توی این ویدیو هم که این بالا براتون میاد استراتژی کیورد رو بهتون آموزش دادم و توی ویدیو پایین هم میتونید ادامه جلسات رو مشاهده کنید. ویدیو بعدی میبینمتون. فعلا